سلام شما آوردم همه شخم درستی کنم دست در نکنه یه خورده شجرچه هی دست در نکنه خیلی خوش اومد خانم اسماعیل الانی دارون اسم سویانی حرفه درمه برنزاز تلخ محسن گوشی من کمک شو من کمک شو من دوش نرفتین رضا حسین محسن خوش آقا وقت حال اعلام بهتری بود حال اعلام بهتری ما کدی نبین ما دخصو سلام سلامت خیلی ممنون بفرما شالا بیمار تو خود سلامت بود دست در نکنه خیلی ممنون والا ما میترستان خان و ربیام انگاری خانمانترم اومد جریوست گرچه ما خواهرم دید چند وقته نبیدش ایست پیداش چلی من میگاری یه خورده مریض حال روانی رو بیده دست در نکنه خوش انگاری تو دارو محلی داری خشومه شایومه دست در نکنه والا خلا هر دمون ساله نداری روانی و بیده موسو خوش روانی بی ایسته هم بتر تایو بیده ایمایی داروله بود 70 سال پیش الان من 70 سال این راستی چه دیم سی مریض سی اصاب سی همه چی والا ما همه چی دیمیش همه دنبولی میشته دندون رودی میشه همه دنبولی میشه حالا این خانم این زن اومد جریه چی که خواهرم مریض و ماترنده من همینی را داشتم آوردم همه شخم درستی کنم دست در نکنه یه خورده شجرچه هی بهتره و بی بلا یه خورده شباش براش درستی والا هر دنبولی میش فره نداری و درست کنیم خود اینا روانی روانی فره نداری خراب آنگونی سکن اینه او داره قدیم داندار نبی اینه مردم خوب بفرما دست بفرما در اتایی بخر نه دست کوتاه که لا بزا تبرامی خورده دارون درست کنه والا ما هر دنبولی میش فره نداری خود روانی خوش روانی بی سر روانی تلو بی نه هیچیش نبید عباس خیلی ازتشه به هم دست در نکنه خیلی خشومه الان ما پرسی هم بخینیش نتو میشم نونستم کندایی خانم دست در نکنه خیلی خشومه خانم اسماعیل خیلی التماسی جایه چه خواهر آمریز بیا والا روانی بی تر هم بیده هر دنبولی میش فره نداری دارو سیش بزوشتم اومد نیستی چی زن به این دارو شفا پیدا والا ما هر دنبولی میش فره نداری والا خوش الان این دارو چخه هم آرام شکن خوی همین والا خونه نداری والا شدن و در بره میگرمش انا خم هم میگه بخواستم اذیت میکنه یا چه زنی ایال ناراحتی کنه زنی و در چه بره روانی و بیده هر دنبولی میشم فره نداری همین شوهرش چه چی خوردن عصبی و بی هم عصبی شوهر خوش همون قریب روانی بی الان هم روانی تر رو بیده الان فره نداری بدون دوره دیگه میشه هر دنبولی میش درمون شهست درمون این قدیم هم تو کل خلا هم تو نرا هم خلا هر دنبولی میش فره نداری خبر چه بره نه انا بخواد بخواد هر وقت آقا خوبی؟ سلامت سلام چطور خوبی؟ خبر خوبی؟ چطور خوبی؟ سلامتی چطور چی راست کنی؟ نواز چی راست کنی؟ نه دوازشون ده اینا دارو محلی قدیم این هست 60 سال پیش این آزاد والا در دنبولی میش فره نداری شفاف چه اسمش؟ اسم سویانی حرفه درمه برنزاز تلخی تلخی؟ بله همه دارو 3 تا دارو والا ما همه دنبولی میش فره نداری روانی مریض که شاید بابت چه خواهر همین دارو آدرس دارم نه مدنی خوبه؟ ما همیشه از این استفاده کنیم
نه دوید کنی داخله چی کنی؟ نه اینا اینا بهتری؟ همه دابوری میشه دفعه نداره چلوی تو هم اینا خانم خوبی؟ تو هم زحمت چشیدی دست در نکنی کلی داری کنی؟ دابوری میشه چلوی دوره دیگه روانیه من قرص میدونم داخل یخچال قرص تموم شد قرص روانیه روانی بی نه، سر حالا خود دارم بیارم میام روانی بهتره بیدی چه فرق داری؟ در فیلم عیالش نیست تو اما هیچ طرف زدی روانی هیچ اهمیتی نیده تا پس کلزو خود باشو بحث میکنید تا من بهتری بود یا نه نه بس ناری بس دارم بس نیچشم باشی خب هرچی شوی زنی و داری روی عیالش اذیتی کنی خیلی اذیتی کنی خون نداری الان دینه چه اینا بزن دیگه چه خیلی خوست اینه برزینه در شاوایی سردش کنم وای سایی کم بیرتی هست خوبی آخه این میگید الان بابلی سرد و بوی آموزن خیلی سوزیش بیاینه برز بیرون بشم محمد پدایت داری بیاید خواست کسی چم خندی خورده تاییه چم خندی هم بشم شخصتون آبروزی کنی یه امایه روانیه بیا ایشا اشتی کنده بیا دارو نبیا حالا ایشها خوب بود حالا صف کن اللهم صل الله محمد آل محمد حالا همه دارون دی میشن همه دی میشن همه از ماش بردی میشن شاید یکی سرامه که تامونه اینکه الله حوض این روانیه. الحمد لله رب العالمین یا رب العالمین یا الحمد اللهم صل الله خدا یا به حق محمد صلی اداره بتونی چی تیخیدیش اداره بدن بتونی چلوی ممنون این دارون خون اول به این همه شفا دارون نشان میشه نه میگه روانی این دارو بهترین دارو نه زندگی نه روزگار هیچ نیکنی تا پسی نمیزه آجی افتاد 60 سال زده روانی روانی ها بیده اما اهمیتی نیده الان تو خورانی شدی بشی سی خود نه یه خوش روانی روانی بی قبلش کن یه خوش روانی بی اما بشی خوش تو، روانی بشی. ولش کن وقتی ولش کن یکم یه زیب خوش قبلش روانی کن روانی بیو زیده به اما اهمیتی بطنی یعنی یا خوب نیده چیزی. کم بخیر به خاطر چی نترسی بیم بیا اهمیتی نیده جلوی تا هم زحمت چشیدی دست دن نکنم اما هر دم بردیمش این بهترین دارو اینه بسم الله که اینه بخواه این شفا پیدا کنی من اینو دارو برشن دارو مریض خوبی کنه شفا شیده حالا همه دار بردیمش حالا همه دارو محلی نه دارو محبت بخرش بخرش خیلی بخرش یه خورده تو بخرش همه دو زنی زن زن یه خورده مریض حال و بیر شفا پیدا کنه ایشا زیاد و ناش مبین سرسرای مکنی که بتر عصبی بود باسی گفت والا مخ هم نون اسلامی خانم اسماعیل ما چه برادر من خام خب مادر اسماعیل نون و فرار چه خش خانم اسماعیل جب زین ستاره بید رفت کوه نیستش و من برادر من بردن رفتن چه درزن ده به خاطر چی منی اومدم از خانم اسماعیل هم چی مگه خواهیم مریضه ده به خاطر رضای خدا گم گناه در بیل برم حالا نیا بود همسه نشی به هر پیدونه در چی کنی نیا با خود بریش تقرا تکرش دمزام ای خانم نبا بود این حالا خانم همه مبرم تا بس نظام شی بود یا که چیز داری من از بس او زیر پشت نیا بود چولش بس الان مبین دیکنم آتش آیا مبین کنم یه روانی الان هاش زانی باید دیگه یه فقط که چیز داریش و حرفش نه هیچ مگه نبزنی نه هیچ بود با موضوعش بود اصلا مش خدا نداری شو زنه و در عیال خود نداری هاش داشته بود خانم این نی خواهد کار کنی خوبه بود اصلا خواهد کار کنی بدتر بود کردن
بهتر روانی خوش روانی نه هیچیش نیست خوشم خیلی به روانی سر روانی تر بیری دستویش مکن مرا و ناشید بدش بگو خوش باشه بگو دونم دیگه بسم الله کن هرچی اش بگو شده نه روانی کاش که خانم هم مثل مهربون بیری والا بخواهم من چکنم چه میره همطوری نیست و به خاطر خشی یا نه والا تاپسی که ته چیزا به نیست خاطر که بود کرام چه بندی کنه هیچ کنه نه اوستندی نه او جرمی یه چی باید نه باشی و دردش نخری كده برا يا رواني وبيدي بس إيه باش لحظة خنی داره الان بس نکنید کلایی بس نکنید اعلام اون دیگه اعلام خوشحالش خوب نیست چی شاکری بتر شکل خوب باشد دست دانش کنه خاله ایشالا خود آرامتر ساکنی حالا لا خوش روانیه ایما هم چه ما تاپسی با هم خانم زره که میگم تیش دعوا مکنی از روی آبامو بس کلایی چند باری دارو ببینید اعلام هم تانترستون یه دست چهار باری هم هم سر شیزنهای خورده دوشیده دست خیلی دانش ممنون دست تا دوشیده گاهی من سیکو گاهی دوید خوب بردی دست برنه الان تای دارو نخواه دارو آرام بخش خودم زن پیشش بشین هیچی مگه تای خورده نه اینه یه باب رو بدر خاله یه دفعه بیودر یا باش اعلام خورد بیا بدرش یه دفعه برو بدر تا خواشم خودش بشین تا خورده بخواست تا من باب رو بدر کلایی یه لحظه بین تای خود بخوز دارو آرام بخش داشتی بتا بخوز روانی چطور روانی خاله ایگون صبح نکتا خوب روانی هستی کنی چطور روانی داره کم باز بده آواز بردار در دست در نکنه خیلی ممنون دست در نکنه خدا حافظ خدا حافظ بلاغش سلامتی شد کی کلمه یه 10 دقیقه بود محسن کن من محسن میرو نه ها اون نمیش نه نومه نه پریسا کنم پریسا و توی نام محسا کنی خواهی سنگای ایزان خانم خوب دارو آرام بخش داشته دار بخوز چطور راحت بخوز از اتج میکنیم ما کم کم آب داریم باید برخورد با اعلام بهتر الان اعلام به چیز دوباره ما کوه پیداش کنیم دوباره درسته جدیدی افتاد با خودونا روانیه ایگم اگر ولو بیره دوباره ما کوه مکوی که ما بزنیم بیاریم ممنون ناییم چند تا درسته کشیم خودونا رو الان بدبخت یکم مشکل داره یکم عصبی و بیریم اصلا این انزومن محسن گوی چی؟ چه خیلی؟ محسن عزومه ای؟ نو با عزومه یا تا عزومه؟ من هم میره بیرون نه نیست. بیبره داستان. نه اگه بیبره متاسفم. کلایی با دخالت نکه کلایی ریش سفیری دخالت کنه اینی که دخالت کنه با دخالت چی؟ با مومد کمک شو تا زن بزنی بچه‌ام جای با مومد کمک شو نه کمک اصلا حق نرم نه بیبره پاسگاه امضا که تایی سایری بره تا بیام واسه کار کنم تایید اصلاح کنی یو کلایی با مومد نه ببره. کمک شو اتنا برای پاسگاه با همسی بیا ایسا نباید بیاره تا بیاره وسیله بیارم این حیات بزنم کلایی تیرز برو با کلایی برو با بخیر که دخالت مکوی بینم دخالت مکه دخالت مکه دخالت مکوی ایسا محسن امروز یه نفر اومد یه داروی جای ما مشکل هستینه کلایی مشکل هستینه خانم مزان کیا بیرون با بزاز کمک کردن ایست کاری نکردیم یا این تاینه خطی لخ سیرینی محسن باشی لخ سیرینی شمونه و بیری الان من نقا به حیاتا بزنیم چرا کار مداری هستن هذا زمان تاسو دا ته بو اندی وایسی نیز بگو چی بعد از انت دست نه تا شایرینی میاد به تا بره ما چای ما داری زن که برای ما خون دور میاد
آقای سامونی رمی رمیو یا به ایشان ربطی نه یا ایگان سکو نه تپیل داری حیات بزنی خطاخته به اونه میا اول از حیات بزنی چه ربطی آقای سا داری کی حیات بزنی؟ چه ربطی آقای سا داره پا من نقشه نکشی من پلیس نامدم تو مداری هستن دخالم بفروشی خطا خود فقط سرای کن سه روزا بی اگر قرار بی اعلام نقشه تشکیلی بی هیچ کاری اصلا انجام یه نمیدی. حیات بزنم ایشان من یه سکنی حالی مهم زام اعلام خانه ایشان دخالت نکنه خواهر بینیم بیسا دخالت بکنیم یه خواب بچه هاش بسن راحت این شوی جا نیست خمد آه زن بچه چه؟ تا تراسی را زن بچه زن بچه کوی بی دیوونه اصلا نباد باشه خود دیوونه شی هستن وقتی نبینه اصلا کدی روانی میگه و یکی دیونه هر روانی میخوش الان اعلام خانم یه سینه امید و دمنوش راستی مال کریم تالا نو خدمت داره نو سه ایستی الان خوی و ایشان گفتین دیوونه و بی اثری از دیوونگی نراشه افسردگی بیاد باید داروی چند روز خوی و بود هم مالت آتیشن دیگم بات خونی ما تو کلو چی کنی؟ خیلی وایسی اصلا اساسا بزنه کنی میره ما میری شیرین خب پس چیکار مداری؟ تو دخالت مکن بینو کارت داری؟ من زنم مریض روانی خواهم شو بیام سخن مادر میخواه با خب من هستی درمون شما میرو دخالت نهوای بچه ها بچه هاش خواه زف کنن بچه‌هاش همه چیکار بچه هاش دارم بچه هاش زف کنن اگر بچه بخواست دیدم دخالت مکن بینو سا خیلی راحتی اومدی رسه خود محسنه اگر تو مرد بیری با ما کار زندگی دارم ما کارام مونده محسن تو بچه تم از سختی فکر میره الله کن بیام میرو فقط اومد کمک اینه سوی اگر خیلی همین بیاستش اجازه نیرم اعلام خواهی با تو کردیم خیلی با با خانواده بخت داشتی با خواهی ما همین داخل سلام باشا با من دیوونه ای با خواهی با خواهی محسن دیوونه کلو بابا گم با خواهی بابا ریشه سفیری من دیوونه ای تو میگم با خواهی سنی بهشون اصلا ما اجازه نیریم تو محسن ایگم آرام بخش لام شه با خواهی پمه چی کاره مثلا بابا میخوان چنه تصرف کنه تو اصلا ایده حیات بزنی نه با دخالت چی؟ با من کمک چی کنم؟ من دیوونه ای تو بچه هاش زف کنه دخالت به خود شا دخالت خانواده امین زندگی اعلام اتباع کنی محسن ده برس محسن الان خیلی چی کنی؟ بچه خیلی چی کنی؟ پس خیلی قطعی کنی تیخه چی کنی رو؟ تو کلو چی کنی فقط؟ محمد تو اجازه دی ایمایل بوسیم یا محسن یکیش انتخاب از همه نیخ از حیات بزنی کو حیاتی چی تای سر خود نه بگو ایسا نه خواسی یا یو نه سیموکو من دوش نرفتین رضا حسین سی محسن خوش ای آقای آقا وقتی سیموکو ای آقا تا فهمه است بگو خود وقتی اینه امضا که هیچ حقیناری رو حیات نیزنی یکی حیات به زمین کلن کشک درو که اصلا پیل نار حیات بزنی با یه مغازه مغازه هم ناره خوش کارجت داییشی نه این با اجازه نگید من سیموکو حالا کی سنه بگو خب ما خواهم حیات هزاران سید نگم چه من منت محسن و منت هیچ کنی کش خواهم حیات یا میزنی کله شما انده زیاد نه میایید جناب والی دخالت مکنی دخالت مکن نه تا اصلا بخیری کنی دخالتی کنی بیسا تو دخالت مکنی یا از زنش مریضی با میخوام کمک شو کنم میخوام کمک شو کنم جریان دونی یا تا هم دستی که آه تو اصلا نانی چه خبری دخالتی کنی دخالتی کنی باشه بره شا بره ما بتا خون برای وسیله بیاریم بگو خب بریم بلوش بیاریم سیمان بیاریم وسی بیاریم حیات بزنیم منت محسن هیچ کنه هم بکش دست دن نکنه محسن یه بار نهید پیاد نو محسن خیلی ممنون راحت یو بده برم من ماشي
هی خطی بکشیدیم حسین همین خط هم مثل خودته دامه نارون اصلا محمد ایره بلوزنی کوه هستی نزدیک از موسیقیمو قبلا من نرفتیم تبلیغ ها خب برای یه چند تا بلو بسیم بیاییم بگو خب از شهر محسن و داییش و اونو که خلاص بود از الان خدا شوی باید سب کنی تا فردا صبح زود اخیر همین الان برای و شو تو آمارشو کنه من چه بیانش بتا برای کله شما هم زیاد اعلام از یعنی که بتا بخواست نره داخل کله نره داخل بذار بخواستی سیسی شما از ما خب رسیدی دارون از اوسیم و آرام بخش دار من نونی برنج آسا گیر نیا هیچ را دمنوش مال بذار تا آجیای کنیه خب خوابه آرام بخش زنی چی خوابه خوابه میگم باید مواظب اعلام بود یه چند وقت مواظبش بوم تا حالش بهتره و بو مواظب به چیلش بود تماس بد نیبود اما سالا هر دایمایی میبریم امایه غیر روانی و بیره همون قدیمش روانی خودت ما ایسا هم بدتر رو بیره فایده نداری هر دایماییش فایده نداری اینو دنده میگه امایه فایده نداری اصلا این روانی نگاه افسرده ای شاختاخت استثرا کنی یکم افسرده و بیده این شرایط که خوب نیست یکم افسرده و بیده میگوید چند رو باش قشنگ کار کنی تا بهتر رو باشم کار کنیم امایه فایده نداری شاید زنی و در اصلا رو خوردی کنی نیده بخوستی ما خیلی فاطمه رو واسه مواظب شیشای بود نه اگر بزنه و کوبره بس چی ضبط کنی بطانه زنی شاید زنی و در نشناختم بچه من بچه های زنی بچه شنده حتی نشناده بچه شغلش ناسه شاید یه چیه شو بگه برای اینا بار ولی اگر نیزن شو تاخت درو کنی اصابداری رو بیدید روانی رو بیدید خود چه کنی چه روانی رو بیدید باید یه خوده باش سکنی تا خوب ده بلیش ده بزمه که است بذار بگو خب بتا بیاین این قسمت حیات بزنی نه کسی مزاحم بود یه قسمت هم قشنگ حیات بزنی دم کلم برم محمد بتا من حیاتش بزنم و کلم برم انگار دارد مشکل سازی بوسی محمد ببینی خب صبح با پرونده درست چه سیما پرونده درست چه سیما کمک کمک کردن پرونده خیلی میخواد درست کنی یکی خب الان من هر روز برم پاسگاه آقای ساینه اصلا مشکل خانواده‌اش یه چیا کمک میکنه میگم من سی کمک من کباب الان از قبل احمد و ابول ایومن کمک ما چنن به اون مجیره شویدات سی کمک میکنی اصلا اینگاری بتا حیات بزنیم بگو خب ما فاطمه کلا بریم بریم من حال اعلام بهتری بود حال اعلام بهتری ما کلا ما ده خاصو صبح من تا با هم برای یه بلوزنی چی پیدا کنیم چه قیمتی بگیریم یا فیلم تانتو مکه باش